تأسیس بزرگترین میدان هوایی توسط ترکیه در افغانستان. این میدان هوایی با چه معیارهایی در کدام ولایت افغانستان ساخته می شود؟ و دیدگاه مقامات حکومت امارات اسلامی افغانستان در مورد سرمایه گذاری های ترکیه در افغانستان. وزارت صنعت و تجارت از آمادگی سرمایه گذاران ترکی در بخش تولید برق، میدان هوایی و پارک‌های صنعتی در کشور خبر داده است. قدرت الله جمال، معین این وزارت، در دیدار با سرمایه گذاران ترکی گفته است که باید تجارت و صنعت قربانی سیاست نشود و همچنان سرمایه گذاری ترکیه را در تقویت روابط بازرگانی میان دو کشور خیلی مهم خوانده است. عبدالسلام جواد آخونزاده، سخنگوی وزارت صنعت و تجارت، گفته است در این دیدار سرمایه گذاران جمهوری ترکیه آمادگیشان را به سرمایه گذاری در میدان هوایی افغانستان، تولید برق، پارک های صنعتی و شهرک های تجارتی اعلان داشتند. برخی از آگاهان مسائل اقتصادی به رسمیت شناسی و تعامل کشورهای جهان با امارت اسلامی را در جلب و جذب سرمایه گذاری و عملی سازی پروژه های توسعه‌ای و زیربنایی در کشور سودمند می دانند. سرمایه گذاران ترک گفتند که آنها علاقه دارند تا بزرگترین فرودگاه را در افغانستان بسازند، زیرا نظر به موقعیت جغرافیایی افغانستان با وجود یک میدان هوایی بین‌المللی و مدرن، سهولت بزرگ برای مسافرین بین‌المللی ایجاد می گردد. عبدالنصیر ریشتیا، آگاه مسائل اقتصادی، گفته است یک چالش بسیار کلانی که متاسفانه مانع سرمایه گذاری در افغانستان شده، بحث به رسمیت شناختن افغانستان است. من فکر می کنم هر قدر که تعامل سیاسی ما با دنیا بیشتر می شود و افغانستان از طرف دنیا به رسمیت شناخته می شود، به همان پیمانه ما شاهد سرمایه گذاری ها در افغانستان خواهیم بود، به دلیل اینکه منابع زیرزمینی افغانستان و فرصت‌ها و امکاناتی که در افغانستان وجود دارد یک منبع خوب جذب سرمایه گذاری به شمار می رود. از سوی هم اتاق تجارت و سرمایه گذاری می گوید که برای گسترش روابط تجارتی افغانستان با کشورهای اروپایی نیاز است تا میزان داد و ستد با ترکیه نیز افزایش یابد. میرویس هوتک، رئیس هیئت عامل اتاق تجارت و سرمایه گذاری، گفته است ما باید روی این بحث بکنیم که چگونه مشکلات ترانزیتی و ترانسپورتی حل شود. بعداً ما می توانیم که به ترکیه و اروپا وصل شویم. پیش از این وزارت صنعت و تجارت گفته بود که در سال 2023 میلادی به 100 میلیون دلار داد و ستد با ترکیه انجام شده است که از این میان 23 میلیون دلار آن را صادرات تشکیل می دهد. همچنان نوردین عزیزی، سرپرست وزارت صنعت و تجارت، با جنگ اونال، سفیر ترکیه برای افغانستان دیدار و گفتگو کرده است. در این دیدار درباره توسعه روابط دو جانبه، برگزاری نمایشگاه‌ها در دو کشور، تسهیلات در گرفتن ویزا برای بازرگانان افغان، ایجاد مراکز دائمی صادرات قالین افغانستان در ترکیه و صادرات قالین افغانستان به کشورهای اروپایی گفتگو کردند. آخوندزاده عبدالسلام جواد، سخنگوی این وزارت، میگوید که در این دیدار آقای عزیزی از انقره خواسته است تا در بخش‌های گوناگون در افغانستان سرمایه گذاری کنند. ذبیح‌الله مجاهد، سخنگوی امارت اسلامی افغانستان، ترکیه را یک کشور مهم در منطقه دانسته است.
و گفته است ما می خواهیم با آنها روابط خوب تجارتی داشته باشیم. وزیر صاحب تجارت با سفیر ترکیه درباره موضوعات تجارتی، سرمایه گذاری و ایجاد فراهم ساختن تسهیلات در زمینه سرمایه گذاری صحبت کردند. از سوی هم اتاق تجارت و سرمایه گذاری می گوید برای افزایش داد و ستد با ترکیه نیاز است تا چالش هایی که در بخش تجارت وجود دارد برطرف شود. محمد یونس مومن معاون اول اتاق تجارت و سرمایه گذاری گفته است اولین مشکلی که بازرگانان افغان دارند با ترکیه مشکل ویزا است. ویزا برای ما بدهند مشکل حل است تا ما بتوانیم با آسانی رفت و آمد بکنیم. همچنان وزارت مالیه افغانستان میگوید در 10 ماه سال روان خورشیدی به ارزش 122 میلیارد افغانی به کشورهای پاکستان، هند و امارات متحده عرب صادرات داشتند که بیشترین صادرات را میوه خشک و تازه و پنبه بوده است. احمد ولی حقمل سخنگوی وزارت مالیه میگوید برای اثر تسهیلات ایجاد شده برای تجار در گمرکات کشور از سوی وزارت مالیه و مبارزه جدی با فساد در 10 ماه نخست سال جاری 1402 یک تعداد کشورها به ارزش بیش از 122 میلیارد افغانی صادرات صورت گرفته است. صادرات انجام شده در این مدت به ارزش بیش از 43 میلیون افغانی میوه، به ارزش 16 میلیون افغانی پنبه، به ارزش 17 میلیون افغانی سبزیجات شامل می باشد که به پاکستان، هند و امارات متحده عرب صادر شده است. در ادامه ملاقات سفیر ترکیه با مقامات افغان، جنگونال سفیر ترکیه در کابل در دیدار با مولوی عبدالکبیر معاون سیاسی ریاست الوزراء بیان داشته است که ترکیه همیشه از مردم افغانستان حمایت می کند. در خبرنامه نوشته است که معاون سیاسی ریاست الوزراء با ستایش از این گام ترکیه افزوده است که امارت اسلامی خواهان داشتن روابط خوب با تمام کشورهای جهان است. جنگونال در دیدار همچنان به گسترش روابط میان کابل و انقره تاکید ورزیده و گفته است که تاجران ترکیه آماده‌اند تا در بخش‌های معدن، برق و زراعت در افغانستان سرمایه گذاری کنند. حسن حقیار رئیس عمومی مطبوعات معاونیت سیاسی ریاست الوزراء گفته است در دیدار بر تحکیم روابط دوجانبه، توسعه تجارت و اظهار آمادگی تاجران و حکومت ترکیه بر سرمایه‌گذاری در افغانستان تاکید شده است. در همین حال شماری از آگاهان مسائل سیاسی میگویند ترکیه میخواهد برای حفظ منافع ملی کشورش روابط اقتصادی و استراتژیکش را با امارات اسلامی نیرومند بسازد. آنان می‌افزایند که ترکیه باید این موقف گیری هایش را در عمل نیز نشان دهد.